به هر حال اینجا ملک منه، ارث اون خدا بیامرزه. تو نقشه تهران پیداش کردم. همش؟ نه، 5500 مترش. با سند یا بی سند؟ یعنی ببخشید این تهران یه جورای هم مال همه است، هم مال هیچ کس. میگن اون قدیما ناصرالدین شاه قاجار قبله عالم این زمینا رو همینجور سانبار بین فکفامیلاش تقسیم و تیور میکرد. مال ما سند داره یا داشته؟ اون وقتا متری چند بوده؟ متری 5000 گویا. راست 5000؟ دروغم چیه؟ البته 40 چند سال پیش. خیلی خب بابا، این شد تهران. هر جای بوق و دود و گازوئیل و چراغ قرمز و برج و بارو و اتوبوس دیدی تهرانه. هر جای بیوکسید کربونش اشبا شده بود نتونستی نفس بکشی تهرانه. حالا چجور هتلی میخواین؟ متوسط. تفریح نیومدم، اومدم تکلیف ملک خودم رو روشن کنم. یه لحظه اجازه بدیم. الو، سلام حمزه جان، اتاق دارین؟ الان میام خدمت. سلام، بفرمایید. هتل قشنگیه. ممنون، لطف داریم. یه اتاق میخوام. لطف کنی شناسنامتون رو بدین، پرسشنامه‌ام پر کنی. خدمت شما. ممنون. بفرم. گلبانو، چه اسم قشنگی. خیلی ممنون. اسم شما چیه؟ من نیکیم، نیکی گلشهر. گلشهر، به به، شهر گل. آدم یاد شادی و دلبازی میفته. فکرشو نکرده بودم، آخه آدم اسم خودش برای خودش عادی میشه. معمولا اینجوریه. شما کسی رو میشناسین که هر روز از خواب بیدار شو از دیدن خورشید تعجب کنه؟ نه. چیه؟ حتما داریم با خودتون فکر میکنیم مسافر ولایتی چه چرت و پرتایی داری میگه. نه نه، داشتم فکر میکردم که این مسافر دوست داشتنی ما چقدر با احساس. شما باید با احساس باشین تا احساس منو درک کنین. خدمت شما. ممنون. خوش به حال اونایی که شما معلمشون بودین. شما لطف دارین، ممنونم. آقا حمزه، نیکی خانم، بفرمایید تو کافی شاپ تا اتاقتون آماده بشه. بله، این چمدونتون رو من بردم. دستتون درد نکنه. ممنون. چمدون اتاقم آماده است. ها؟ چایی هم آماده کنید. آماده است میکنیم دیگه. چایی اینجا برگیم. بازم رفت رو پیغام گیر. یه تیکه زمینه، ارث شوهر خدا بیامرزمه که اونم از پدرش به ارث برده بوده. تا وقتی زنده بود اصلا نرفت دنبالش، هیچ حال و حوصله اینجور کارا رو نداشته. اما الان یه شرایطی پیش اومده که من با خودم فکر کردم به هر حال باید برم دنبالش، باید یه سر و سامونی بهش بدم. اما راستش اصلا نمیدونم از کجا شروع کنم، چی کار باید بکنم. خیالتون راحت بشه، این کار عمو جانه یا خودش دوست داشت. چای آوردم. راست میگی؟ من بهشون میگم حتما. ممنون. پس اجازه بدید من یه پیغام به این دستگاهی آقای مسرور بذارم. خب بله. آقای مسرور، من گلبانوام، اومدم تهران، توی هتل گلشهر اقامت دارم. لطف کنید برای مذاکره تشریف بیارید اینجا، خیلی فوری. خاک بر سر. این الان خاک بر سر رفت رو پیغامگیر دیگه. نه؟ بله دیگه، اول باید قطع میکردیم، بعد وقت هرچی دلتون میخواست بهش فوش میدادین دیگه. به درک. بذار بشنوه. جونم رو به لبم رسوندن. از دار دنیا همین یه تیکه زمین رو دارم، اونم میخوان از چنگم در بیارن. مگه میتونن؟ ما نمیذاریم دیگه. خب اگه سند داشته باشین که نمیتونن کاری بکنن. سند دارم اما رسمی نیست. دستخط اون خدا بیامرزه. با همین دستخط هم میشه این ملک شما رو از چنگال اون کرکسای وحشی در بیاریم. من اون سند رو میتونم ببینم؟ بله بله. نیکی خانم، من تو الفندق شمس القمر در امارات، ببخشید
در امارات که بودم مدیر داخلی هزار جور کار ملکی با سند بی سند همجا انجام میدادیم دیگه. در این خزانه اینو شستینش؟ وقتی داشت این وصیت نامه رو مینوشت یه روز تابستونی بود، کنار حوض نشسته بودیم، رعشه داشت، افتاد تو حوض. آقاه افتاد تو آب یا این با آقاه افتاد؟ نه، هر دوتاشون با هم وقتی که سند دستش بود افتاد با هم افتادن تو حوض. خب درشو می آوردی اینطوری خشکشو می کردی دوباره می گفتی از اول بنویسن دیگه. سکته کرد که افتاد تو حوض. خدا بیامرزش. و حالا از رعشه افتاد تو آب یا از سکته افتاد تو آب؟ گمون کنم از هر دوتاش. خیلی خوبی. شما نگران نباشید، من این موضوع رو حتما با عمو جان در میون بذارم. خیلی ممنون. بفرمایید بفرمایید. من برم ببینم این اتاقتون آماده شده. من بعد برم. دستشون بفرمایید. چایتون سرد شد. چشم. آقا فاد ببین یه سند خطیه ها، این شسته شده دیگه. آره بعد یه جمله توشه میگه که در این خزان عمر که این بقیش هم شسته شده دیگه. مطمئنی طرف ریگی به کفشش نیست؟ نه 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 نیست با خوبه. بعد کمکش کنیم آقا فاد، فقط وقتی میای این نیکی خانم نفهمه دیگه. این آره آره قربانت خداحافظ. سلام. بلا باستو به این محمود سن زدیم؟ نه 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 نیکی خانم، بالاخره میخواییم با آقا فهد کمک کنیم به خانم دیگه. چی کمک کنی؟ این وکیل مردمه، وصی مردمه، چی کار است؟ نه این آقا فهد بالاخره خب سررشته داره دیگه. تو به شهرخری میگی سررشته ملکی؟ خب بالاخره تو این رشته ای بالاخره جواب منو میده؟ ای دیوانم کردی تو هم؟ میبخش میگم حمزه. بله. ای گفتی اسم این خانم چی بود؟ نیکی خانم بهش میگفتی بانو دیگه. نه دیگه، گل بانو. گل بانو گل شهر. گل بانو گل شهر. جالبه ها. اوه تو چقدر خنگی. نه دیگه، یه بچه اشتراکی هم با ما داره، اونم گله. گل بانو گل شهر. فهمیدم این با شما فامیله دیگه. نه دیگه فامیلمون که نیست که. نیکی خانم فهمیدم، قرار بیاد اینجا کار بکنه، بعد من بشم مدیر داخلی. بعد شما چی کار کنیم؟ اون بیاد اینجا کار بکنه، تو رو کجا بفرستم من؟ خب من بشم مدیر داخلی، اون شما مدیر کار. بعد آقا گلشب کجا میره؟ نه دیگه اول که اومد همچین چشم گرفتتش. بگو خب. خب چش بعد فکر کردم که برای عمو جان مناسبه. برای عمو جان ببین میخوام برای اولین بار نظر تو بپرسم. نظر من؟ آره دیگه، خیلی الان آدم مهمی هستی، میخوام بدونم که این خانومه برای عمو جان مناسبه یا نه. من باید فکر کنم خیلی بزن. فهمیدم نیکی خانم، حالا ازم فاصله بگیر، من بهتر میگم. ببین اینطوریه. نی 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 نی. آیا بنده وکیلم؟ عروس رفته گل بچه. چه خوب مسافر داری. آیا بنده وکیلم؟ عروس رفته گیلاس بچینه. آیا بنده وکیلم؟ عروس رفته کمبوزه بچینه. خیلی خوب دیگه. خب منم همین رو دارم میگم دیگه بابا، این عروس سردیش میکنه دیگه، کار تموم کنین دیگه بابا. بله. آیا بنده وکیلم؟ بله. عمو جامو ندارم. خانومه است. تا تای مراسم هم میخوای بری دیگه. چی
بارون میومد. آقا گلشهر من الان دیگه چتر واکن الان تو هتل گریه سخت داره، بارون نمیخواد دیگه چترم. بیکاری هم بد دردیه. به خدا من میگم همش. نه آقا گلشهر، میگم برو دنبال کار. من نه بیزنی بدتر آقا گلشهر بیمنی. بیزنی؟ بله. زن میخوام؟ من نه، اینه که خانم میخواد. صد دفعه به من گفته زن میخوام، زن میخوام، زن میخوام. من بهش میگم بابا الان وقتش نیست، تو نه خونه داری نه کار درست حسابی داری، هیچی نداری. من نه، من نه نه. ایپکی نداره. تو زن بخوا، ما میرم دنبالش. وقتش هم که رسید خودش اتفاق میفته. ای بهم بگم نه. نه، وقتش که خیلی گذشته الان. نه نه، اصلا وقتش نرسیده. هنوزم دیر نشد. هنوز جوونی، وقت. نه من آقا گل دیر شد. نه نه دیر نشد. خب من باید برم آقا گلشهر. برم دیگه. برو. عمو جان چقدر خوب شد اومدین. من خواستم یه مطلبی باهاتون در میون بذارم. یه خانومیه تازه اومده توی هتل. انقدر ماهه، انقدر خانومه، انقدر با احساس، انقدر با وقاره. اصلا انقدر خونواده داره، انقدر ماهه که نه. اصلا هرچی بگم کم گفتم. بعد این خانم یه زمینی داره که ارث شوهر خدا بیامرزشه. یعنی شوهرش خیلی وقت پیش، خیلی قبلنا مرده، بعد اصلا کلن مرده، کاملن هم مرده، شوهر نداره اصلا. خب آخه شوهرش لشه داشته گویا، بعد با این وصیت‌نامه‌ای که داشته میفته تو آب جفتشون آب میبره، یعنی آب نمیبره، یعنی خیس میشن جفتشون. اصلا شوهره یه چیزی بوده گویا که اصلا به زور شوهرش داده بودن، میدونی که. بعد اصلا هیچ وقت شوهرشو دوست نداشته، اصلا هیچ وقت هیچ خاطره خوبی هم با شوهرش نداشته، خیلی زن تنهایی و اینا. بعد اومده اینجا دنبال زمینش، بعد نمیدونه از کجا شروع کنه. من گفتم عموجان کمک تو به اون خانمی که شوهرش مرده و باوی قاره، گفتی که من کمکش کنم؟ بله. آخه نیکی جان اشتباه کردی، آخه من وکیل نیستم که، اینجا هم که بونگای معاملات عمله. آخه نیست. اصلا شما این زن رو ببینین، اینقدر ماهه، اصلا اینقدر تفلک بیچاره، درمونده، تنها. آخه خب حالا به نظر شما اشکالی داره ما به یه آدم تنها بدون شوهر بیچاره کمک کنیم؟ اشکالی نداره، ولی حالا ببینم. بله ببخشید مزاحم شدم. خواهش میکنم. اما جان اومدن پایینن، اگه میخواین موضوع رو مطرح بکنین تشریف بیارین پایین. آخه نمیخوام باعث درد سرشون بشه. نه بابا، عمو جان دوست دارن. چی دوست دارن؟ درد سر؟ تا درد سر کی باش. به هر حال خیلی ممنون. چش. با اجازه. خواهش میکنم. یا آقا فاز، اینه دیگه، اینه. با این که نمیشه که. آه این 10% سود ملک برات میگیرم دیگه. خب این محکمه پسند نیست. خب 20% با سود یه مسافر دیگه. ها 20%؟ سب ببینیم چی نشه. در این خزان عمر که تو که گفتی تابستون مرده، این زده خزان، خزان پاییزه. خب 30% با سود دوتا مسافر دیگه. این ها 30% در این خزان اون. آقا فال هم 20% بدون سود مسافر. چی شد پس؟ نه الان فهمیدم دیگه. ببین این خزان اون یعنی آخر اون دیگه، حالا تابستون و پاییز و زمستون هم فرق نمی کنه دیگه. این شعرانه گفتی. گرفتم. ها؟ چی گرفتی؟ هیچ. گرفتی؟ من دستم دیگه. برو دیگه، تو برو دیگه. شبیه این باید بزنی ها. این خانم گلبانو خانم خیلی ماهن عمو جان. بعد من فکر میکنم که یه بچه اشتراکایی هم با ما داره. با ما؟ یعنی کلن دیگه. کلن؟ خب یعنی با من. خب منم دست برورده شما دیگه. اه اومدم. بچه سلام خانم. سلام علیکم. خیلی شما خوبه، خیلی متشکرم. عمو جانن؟ عمو جان گلشهر. بله خوشبختم. داشتم میگفتم که ما یه وجه اشتراکایی هم با هم دیگه داریم. خیلی ممنون، متشکرم. من داشتم به نیکی جان میگفتم که همیشه وجه اشتراک باعث تفاهم نمیشه. درست میگم؟ خب حتما درست میگیم. به هر حال تجربه شما از من بیشتره. شما کم تجربه به نظر من نمیاد.
نمیدونم تشکر کنم یا دلخور بشم. دلخور؟ آره خب، اگر شما بالا رفتن تجربه رو با بالا رفتن سن و سال یکی بگیریم. فکر کنم رب نداشته باشه. نظر تو چی حمزه؟ بله دیگه، من تو هر فندقل چند سال قمر در امارات که مدیر داخلی بودم، اونجا ما یه مسافر داشتیم، آقا گلشن این ژاپنی بود دیگه. همش میاد با من حرف میزد. به چه زبونی باهات حرف میزد؟ به ژاپنی حرف میزد دیگه. آخه من به جز این عربی، این ژاپنی من خوب بود، این امورات رو میگذشت باش. چی میگفت؟ میگفت که هاو شاوی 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 جا پشولی کوشیم پش پشویا اینواری شوش. ما که ژاپنی نمیدونیم، بهتر نیست ترجمه شو بگیم. بله میگفتش که برای ساختن رادیو ترانزیستور اصل ژاپن تجربه کافی نیست، که ترانزیستور هم لازمه. خیلی حرف بزرگی ها حمزه جان. ترانزیستور اون وقت یعنی چی؟ خب من برم بقیه چیزا که برای چایی هست رو بیارم دیگه. بفهم الان زمین در اختیار کیه؟ هیچکی، ولی برادر شوهرم، یعنی برادر شوهر مرحومم میگه دست اونه، میگه مال اونه، شوهرم بخشیده به اون، بی رفت میگه. نوشته ای سندی چیزی هست؟ وصیت‌نامه شوهرم دست برادرشه، البته به کسی نشون نداده تا الان. برادر شوهرتون اما خاک تو سره دیگه. ایوا حمزه شما اصلا نگران نباشین، همه چیو بسپرین به عموجان، خودشون حل میکنن. شما نمیتونین باهاش حرف بزنین، حالا میبینینش. ببخشید خانم. سلام. سلام علیکم. یک خانمی به اسم گلبانو مشیر اینجا اتاق گرفتن؟ بله. شما؟ مسرورم. خوشبختم. بنده مسرورم. من عرض کردم خوشبختم، بفرمایید. خانم جان، ما اسم مسروره. آها. حالا اینجا تشریف دارن؟ بله تشریف دارن. بهشون بفرمایید تشریف بیارن. ما مسرورم، برادر شوهر خدا بیامرزشون. بله بله، الان میگم تشریف بیارن. بله. ببخشید یه چند لحظه. بفرمایید. سلام مسرور. سلام علیکم. بنده گل شهرم. مسرورم. خیلی خوشبختم بنده. بنده هم خوشبختم. مسرورم. عرض کردم من خوشبختم. عمو جان اسم ایشون آقای مسروره. آها ببخشید. خوشبختم. من مدیر هتلم. خیلی خوب. باشین. ببینم. این خانم شما را عجیب کرده بیای با ما حرف بزنی. یعنی چه؟ من عرض کردم صاحب هتلم. خیلی خوب. من نمیدونم. پس مسائل خصوصی مسافرای هتل مگه به صاحب هتل مربوط میشه؟ ما همه رو نتونستم سر در بیارم. جناب دارو نداره این زن، یه تک زمینه که بهش ارث رسیده. نرسیده. رسیده دیگه. نرسیده. یک شاهدی، دستخطی، مدرکی، یک چیزی باید باشه. یعنی شما سند داری؟ ها قربون آدمی چسبم. بفرمایید. یه هم دستخط داداشو خدا بیامرزم. گلبانو خانم، آقای مسرور اومدن با عموجان توی کافی شاپن. حالیه در خزان عمر واقع شده ام، به موعد ودا فرا رسیده. زیرا شب پیش ناگهان دردی بقایت سخت در قسمت تحتانی بدن ملاحظه شد. ببخشید آقای گلشن، میشه دوباره بخونید همین تیکه آخر رو؟ به به سرکار خانم. به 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 جمالتون، بخونید آقای گلشن. دردی بقایت سخت در قسمت تحتانی بدن ملاحظه شد. درد در قسمت فوقانی بدن بوده، این نوشته جعلیه. حایزه بده من بخونم. بله بفرمید. باری احساس موت نموده و در این لحظه حساس به صرافت آن اخوی گرام افتادم. قرض این که آن ملک 5000 اندی میراث پدری را به یک جا و تماماً و کمالاً به شما واگذار نموده و به نحو مقتضی اداره نموده و مانند ملک خود بدانید و چنانچه صلاح دانستید مختصری
نیز از سر ترحم به همسر بنده گلبانو خانم مرحمت بفرمایید. جلیه آقای گلشهر. چیه جلیه؟ جلیه را انداختی؟ او کارشناسه که تشخیص میده جلیه یا نیست. خیلی خوب، زیرا بنده رفتنی هستم و حلالیت میطلبم و به قول شاعر که میفرماید کس نخارد پشت من جز ناخن انگشت من. ببینم این نامه. بفرمایید. من میشناسم این خط، این امضا، این مهر همش تقلبیه، یه پول سیام نمیارزه. اگه بلای سریع نوشته بیان از چشم شما میبینم آقا. گفته به شما؟ از چشم ایشون میبینین؟ از چشم خودم ببین. بفرمایید بفرمایید، خدمت شما. خیلی خوب، خیلی خوب، باشه. ما فقط میخواستم کار به دادگاه نکشه. بکشون، منو نترسون از این چه بزار. کاری بود خانم؟ جعلی بود آقای گلشهر، جعلی بود. جعلی بود ها؟ اگرم جعلی بود یک جعلی دیگه درست میکنم از اونم بهتر. نگفتم؟ شما آقا گفتین کارشناس میاد و... ای آقا توی دور زمانه شما از نفوذ پول غافلین. حالا باش تا ببینه. نگفتم؟ واقعا جعلی بود؟ این برادر شوهر مرحوم خودمه، خوب میشناسمش. خدمت شما. ممنون. خواهش میکنم. آقا همزه، ایشون اینجا کاری دارن؟ بله دیگه، آقا گلشهر در جریان هستن. یه کار مردونه انسان دوستانه است بین خودمونه، شما تو جریان نیست؟ حیف که عمو جان اینجا. برو برو آقای گلشهر. آقا فاد اومدن. درست که انیورون خانم که شوهرش کاملا مرده. بله ببینید خوب شده. به نام خدا، وصیت نامه گل بانو، بانوی گرامی، بانوی عزیزتر از جان، شما جوانی خود را به پای من ناقابل هدر دادی، اینک در این خزانه عمر بر خود فرض می دانم که کلی ملک و املاک و دارون دار خود را به شما پیشکش نمایم. آن قطع زمین ناقابل تهران هم مال شماست، نه آن برادر پست فطرت که حتی سلامم را پاسخ نمیگوید. هیهات هیهات، ابدا چیزی از میراث بنده به آن نابکار نمیرسد. حال میکنه چه جوری کهنش کردم؟ کس نخارد پشت من جز ناخن انگشت من. باریکلا، احسن، خیلی خوب، عالیه عالیه، دست درد نکنه، این اصل. آقای محمودی، شما قرار بود که فقط مسافر بره ما بیاری. اووردم من؟ حالا هم همون کارو بکنه، اصلا این کارو به شما نیمه داره. واسه چی پارش کردین؟ میدونی چقدر زحمت کشیده بودم روش؟ بی خود؟ کی گفته خط مردم رو جل کنی؟ ها؟ من بیشتر به خاطر شادی رو اون مرحوم دیگه. مرحوم. همون که شوهرش کاملا مرده تو حوض. بخی بره دنبال کاری. آره دیگه، منم بهت میگم دیگه، من بهش میگم فقط مسافر بیاره دیگه، از این کارا نکنه دیگه. میخواد از این کارا بکنه. آخه نه، بیا بهت بگم. بیا، من درصد معصوم میگیرم. و گرفتی؟ من نگرفتم که. آقا گلشه یه پاره کرد دیگه. آقای محمودی. بله. زین پس انشالله در کارهای انسان دوستانه و البته مردونتون موفق باشی. ببین چی نه آرزو موفقه که زین پس انشالله دیگه. بیا خیر پیش. ببین باز داریم خیر پیش باره دیگه. نیکی جان. جانم. خانم کمونه وکیله. خانم کمونه، اسمش یادت میمونه؟ اما جا با این چیزی که میگه حتما یادم میمونه. خانم کمونه، حتما یادم میمونه. ولی که بسه میگم که امو جان. جان بهتر نیست به جای اینکه توی لابی جلو چشم مسافرا بخواد این خانم وکیل بیاد، بگم حمزه یه اتاق بالا آماده کنه، قشنگ راحت اونجا مذاکره کنی. باش، اشکال نداره. چی خانم، اتاق درست کردم. حفظه بپر بیا. این پرش کتا. این دیوانگی زوزدگی شده.
نیکی خانم شما هم ذوق زده ای دیگه، این آقای گلشهر داریم فرسیم خونه بعد. حمزه خانومه خیلی خوبه. یعنی آقای خیلی بده؟ عمو جان خجالت بکش، هر جفتشون خوبه. خب از اینشالله پای هم بمیرن دیگه. ها؟ میگم اینشالله به پای هم بمیرن دیگه. ایوه باز گفت زبون تو گاز بگیر. این چی میگی خانم؟ مگه دو نفر که با هم عروسی میکنن نمیگن اینشالله به پای هم پیر بشن؟ خب چرا؟ خب دیگه اینا که دیگه جای برای پیر شدن ندارن دیگه، خب میگن اینشالله به پای هم بمیرن. شعرانه است. یه بار دیگه گفتی نگفت؟ اگه بگم گفتم دیگه. خیلی خب ولش کن، دستاتو اینطوری کن. اینجوری؟ اینجوری کاسه کن. کاسه؟ چرا دستت کاسه نمیشه؟ انگشتم کجه ها؟ خب میری دو تا انقدری کاسه انقدری آجیل میخری. میخرم انقدری آجیل. بعد میری این سر کوچه بالای هتل، اون کیک از فروشیه هست، خیلی کیک های خونگی خوبی داره، حتما یه کیک خونگی میخری با گل، حتما گل مریم. نیکی خانم این دوتا حتمنش برای چیه؟ خب دیگه من یه نقشه هایی دارم که بعدن میگم. یه نقشه داریم؟ این فیلم هنر پیشه خال داری چون؟ حمزه ای پاشو برو دیگه. آخه میرم حمزه عجله دارم، پاشو برو. اما باشه دیگه، یکی به دو میکنه. من تمام مدت اشتباه میکردم، تو یه کله پوچ نیستی واقعا، که حیرون موندم. آره خب بریم، باید همه بازی دارم برم. حمزه گلا کو؟ گلا؟ گلای گلبانو خانم دیگه. ها گلای گلبانو خانم دیگه. گل خریده؟ اینا هاش. بله گل خریده، کیک پخته. دستش درد نکنه. گلی خریده. کیک هم پخته؟ بله. میگه آروسیه؟ عروسی میشه دیگه. نه. اصلا نمیدونه چه کدبانویه بخوره. من نمیدونم تو هتل با این اجاق برقه چجوری کیک پخته. اصلا کیک پختن گاز فردار میخواد. تازه با گاز فردارم کار هر کسی نیست. خیلی کدبانو. باریکلا. ابو جان این وکیل الان میرسه. قبلش گلبانو خانم گفتن که یه کاری با شما دارن، یه سری صحبتایی دارن. من میرم صداشون کنم که آماده بشن. ابو جان بیا. من بذار بیاد با هم. نه نمیشه. نه نه شما حرفای مهمه. نیکی خانم شما برو، من آقا گلشهر میارم دیگه. آقا گلشهر باید بریم دیگه. بفرمایید دیگه. بله بفرمایید دیگه. من بفرمایید بفرمایید. این چی گلی خریده؟ اینقدر گل خریده دیگه. دست درد نکنه. واقعا دیگه. آی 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 آخ. چطور شد؟ آی اینو بگیر آقا گلشهر. من اینجوری میگه گرفت دیگه. سابقه خونه داشته. خم میشه این آگلشه سابقه داشته دیگه. من تو الفندقل شمس القمر در امارات که مدیر داخلی بودم گل که من این دستم یه آه شرتپت نگو. شرتپت که دارم میگه عملی پام واقعا گرفته. ها قدم از قدم نمیتونم بردارم. آی آی آقا شما برین، آقا گلشه شما برین، من طول میکشه بیام. آی خیلی طول میکشه. آی خودی تمام شده دیگه. گفتم عمو جان میخوان تا قبل از اومدن وکیل یه سفارش هایی به شما بکنن. آره حتما. سلام. سلام حال شما. خوبی شما؟ عمو جان چه گلایی. خب بله دیگه بالاخره سلام. این اتاق آماده است برای اینکه وکیل میاد اینجا رو آماده کردیم. شما تشریف ببرین، گلبانو خانم هم آماده میشن. میام خدمتتون. باشم در خدمتتون. خیلی متشکرم. ممنونم. خب پس من برمیگردم. آره حتما. میگم که تا حالا ندیده بودم. چی ندیده بودی؟ دیدم امروز عمو جان کیک خریده، گفتم خب لابد واسه این پذیرایی از وکیل و اینا، ولی گل رو ندیده بودم تا حالا. آخه اصلا اهل این کارا نیست عمو جان، اونم گل مریم. مگه گل مریم معنی خاصی داره؟ بله. اه؟ من برمیگردم. سلام ببخشیدا، این نیکی خانم داشت تلفن حرف می‌زد، این تلفن گرفته بودتش دیگه ول نمی‌کرد دیگه. من اومدم شما رو ببرم حالا آقای گلشهر. بله من حاضرم. بریم. خواهش می‌کنم شما بفرمایید. بفرمایید شما. خواهش می‌کنم. بفرمایید.
چی شد؟ میشه بگیره؟ بله. چی شد؟ این حسول آدم گرفته. نمیتونم راه برم. این سابقه داره آقای گلشن، میدونه ازشون بپرسید. ای چه بد. بله دیگه، من بفرمایید شما اینجا، من معذبم. من هیچ کاری نمیتونم بکنم. نه شما بریم بهتره، من اینجا نشستم، شما ایستاده. بگه کن بابا، آقای گلشن اسمی وقتش کردی میشه من ستان بلو نکن تو پندرگونه آقای گلشن نمیفهمی. باید یه کاری بکنم، یه چیزی بگم که از گل و شیرینیش تشکر کرده باشم. چقدر سخته، کشنی که همینجا بود. باید یه جوری از گل شیرینیش تشکر کنم. ببخشید. شما بفرمایید. شما بفرمایید. خواهش میکنم. فرقی نمیکنه. عطرش تو فضا پیچیده. بله. به نظر من هیچ گلی بهتر از گل مریم نیست. رنگ سفید، عطر دلنشین. بله. بله، منم گل مریم رو خیلی دوست دارم. میخواد بگه حواست باشه برات گل آوردم. کیک میل داریم براتون ببرم؟ زحمتتون که میشه. اجازه بده زنگ بزنم چایم بیاره. چای آورد خودش. سلام آقای گلشهر، چای آوردم. سلام، دست درد نکنه. آقا حمزه، پاتون خوب شد؟ بله، ندی خوشیم. شما کجا متوجه شدید؟ عضلش این بالا گرفته بود پاشون. بله، یه های دوتاش گرفت. یعنی اول یکیش که بعد یه های یکیش. تو به قکه نداشت، من که نهیده بودم. چه گلشه وقتی لازم میش؟ من دوتان دارم، من چایی بخورین دیگه، چایی بخورین. خیلی خوشمزه به خودم. واقعا دستتون درد نکنه. دست شما درد نکنه که زحمت کشیدین. شما زحمت کشیدید. خیلی خیلی خوشمزه. چیزی که خودت گرفتی اینقدر تعریف نکن دیگه. بله. واقعا خوشمزه است. خودش از خودش داره تعریف میکنه. بذار من تعریف کنم خانم عزیز. البته هنر پزندش هم هست. اوه. چرا اینقدر تعریف میکنه؟ نکنه این کیک رو نیکی پخته؟ آره خب، کیک پختن کار هر کسی نیست. چه از خود راضی؟ بذار دم بدمش بدم، ببینم چطور میشه. البته انتخاب گل مریم هم کار هر کسی نیست. ذوق و سلیقه میخواد که کمتر کسی داره. چه از خود راضیه؟ بذار پا به پاش برم ببینم چی میشه. البته، واقعا ذوق و سلیقه داره. نه خیر، خیلی از خود راضیه. باید بزنم تو ذوقش. البته تو گلایی که هست، گلایی که رایج و همه جا هست، به نظر من گل مریم ترجیح داره. توهین میکنه. یعنی منظورش اینه که برای من گل دم دستی گرفته؟ ببخشید آقای گلشن، من اصلا منظورتون رو نمیفهمم. آها، قضیه رو گرفت. شما فکر میکنید منظور من چی بوده؟ راستش من یکمی ناراحت شدم. خب راستش منم ناراحت شدم. از چی ناراحت شدی؟ من که از اون مقتلا دارم از حسن سلیقه شما تعریف میکنم. جالبه، منم که دارم از حسن سلیقه و کتبانوی شما تعریف میکنم. کتبانوگری؟ من؟ کدوم کتبانوگری؟ خب پختن کیک، نه بدون وسیله، تو هتل. آها، این کلک نیکیه حتما. گفته کیک و من پختم. آهان، حتما کلک نیکیه. گفته گلو من خریدم. عجب. بذار بازی رو تا آخر بریم. بذار فکر کنه کیک و من پختم. بذار بازی رو تا ته بریم.
بذار فکر کنه گل من خریدم. به هر حال خیلی ممنون. گل مریم بهترین گله، ولی در مقابل شما اصلا جلوه ای نداره. شرمندم میکنید. راستش انگیزه منم از پختن کیک شخصیت و بزرگواری شما بود. لطف دارید. امیدوارم لیاقتشو داشته باشم. بفرمایید. امیدوارم مزاحمتون نشده باشم. نه خواهش میکنم. عمو جان، خانم کمونه تلفن کردن گفتن که تو راهن، الانا دیگه پیداشون میشه. اشکال نداره. نه گلبان خانم؟ بله نشستیم. اینقدر وجه اشتراک داریم که حالا حالا بله. نیومدنم نیومدنم خانم کمونه. خب پس من دیگه مزاحمتون نمیشه. خواهش میکنم. بفرم. وای حمزه بعد میدیدی؟ ای کجا میری؟ دارم میرم بدیدم دیگه. بابا بیا اینجا ببینم. ببین بعد بگی خانم نیکی خانم دمت گرم، باری کلا با این انتخابت با این نقش. خانم نیکی خانم دمت گرم با این انتخاب با این نقش. ما تو هر فندق برف شادی میریختیم، اینجا نداریم بارون شادی میریزیم دیگه. خیلی خوب حالا مسافر داریم، خیس گردی هم اینجا نکن. شادی کردنت هم غیر آدمی زاده ها، مسافر داریم خجالت بکشیم. آخی ها؟ سندی مدرکی تو ثبت تهران یا شمال موجود هست؟ والا من پیگیری نکردم، دقیقا نمیدونم. به جز شما انگار یه مدعی دیگه هم هست. بله؟ بله. کیه؟ ایشون در جریان هستن، برادر شوهرم. البته یه خواهش میکنم، انجام وظیفه بود. یه دو سه روزی به من فرصت بدیم. اگه اون آقا پیش دستی کرده باشه کار من سخت‌تر میشه، اما من همه سعیمو میکنم تا سوابق این زمین رو در بیارم. ایشالله زنده کردنش با من. ایشالله. خواهش میکنم. شب بخیر. شب بخیر. خدا حافظ. گلبان خانم، چون به حمزه گفتم که گلا رو بذارن اتاقش. ممنون، لطف کردی. حمزه گرم کرده بود، دوباره هوا سرد شد. آره دوباره هوا سرد شده. بله. خیلی زحمت کشیدین آقای گلشن. خیلی متشکرم. استخوان حالو بذاریم ببینیم نتیجه میرسه. ان شاء الله. ممنونم. شب بخیر. شب بخیر. یه اتاق می‌خواستم خانم. اتاق می‌خواد؟ ها. اشکالی داره؟ اشکالی که نه. شناسنامه‌تون رو بدین. این پرسشنامه رو هم پر کن. بفرمایید. خدمت شما. ترگس وحشه دیگه. خب اتاق میخواست. خب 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 زنگ زدم به عمو جان، تلفنش در دستش نبود. خب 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 اگه بگم بهش اتاق دادم لابد چهار دفعه میخوای بگی خب خب خب. ها؟ نه نیکی خانم نه بهش اتاق میدادی دیگه؟ من که نمیتونستم بهش اتاق ندم، چی میگفتم بهش؟ ها؟ بعد بهش میگفت یه چاخانه میکردی میزیش از اینجا بره دیگه. اون تخصص توه، من این کارو بلد نیستم. متخصص ها؟ آره دیگه، الان میرم بالا یه آتیش را میندازم بدون اینکه هتل بسوزه ها، این کرکسه بذاره بره دیگه. شر درست نکنم. ها؟ شر درست نکنم. نینی که خانم، بیا اینا رو بگی. خب اینا رو ببر بذار پایین چه میده دست من. نه من برم به تخصصم برسم. سلام، خوب هستی شما؟ نینی که خانم نمیدونه، من که میتونم بگم بیا برو. بره دیگه.
چه بابا؟ سلام، من مدیر داخلی هتلم نبودم، الان اومدم اپلا اومدم بالا ببینم که علت اقامت شما تو هتل چیه دیگه؟ نوشتم بابا جان. خب من نخوندم من. خب برو بخون بابا جان، همه رو نوشتم. بابا برو باش. باز چیه؟ سلام، من همونی هم که یه بار اومدم بالا در زدم، شما گفتی نوشتم، گفتم نخوندم، گفتی ها اومدم دوباره در بزنم ببینم که نشونی خونتون کجاست دیگه. سواد داری بابا جان؟ من خیلی، من گوشتم مشنفه بابا جان. من ها برو پایین، گفتم اونجا نوشتم، برو بخوام بابا جان. ها پایین. بله دیگه، بله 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 بله. من همون یکی دو بار نیمه. اگه یک بار دیگه این باربرا پیداد رفته نرفته ها، نرفت این دفعه دیگه جوابت یک جور دیگه بهت مادم ها. آقا کمرمندو بذار تو برو دیگه بهت بکنه. بل بفهم تو اتاق دیگه. کرکس وحشی پیبانی نکن ما اینجوری. چه بونه ماز شنید؟ در رو ببندی نمیری؟ بله. سلام، خوب سلام. هستیم؟ آره. من اومدم آب گلدون عوض بکنم دیگه. من خودم عوض کردم دست. نه نه، این لازم میشه، بعدن توضیح میدم. بدیم من برم عوض بکنم. ببخشیدا این سر و صدا چی بود تو راه رو؟ هیچی، این مسافرا میان میرن دیگه، شما بفرمایین دیگه. ببخشید، بفرمایین. سلام، خوب هستین؟ یه دقیقه بفرمایید، یه لحظه. این گلدون رو طرفدارای شما برای شما آوردن، توضیح هم نخواهید. یکی بعدن توضیح میدم. گلدون رو بفرمایید دیگه، خواهش میکنم. این دوستداران شما برای شما گلدون آوردن دیگه. بله. اینجا رو من با شما حرفی ندارم که. یه هیچه بهت میگم. ها؟ ببینا قضیه گلا چی بود؟ من نمیتونم بگم دیگه. نمیتونی بگی؟ ای ای؟ باید بگی. او خانم بیوه مرحوم داداشمه. همه تو افتاد تو حاز دیگه. آره. کی دست گلا رو فرستاده بود؟ این طرفدارانشون، دوستدارانشون خیلی زیاد بودن، خیلی گل فرستادن دیگه. اینجا اصلا مرکز توطئه‌ایه. نه این توطئه بود، این خیلی حتما شاخ گل مریمی توطئه بود، حتما کیک خونگی توطئه بود، تازه دو تا اینقدری آجیل توطئه بود خورده نشد، این اتاق هم تازه توطئه بود دیگه. میدونستم. میدونستم. حالا بدونست یا ندونست این توطئه. برو برو. بله، شما اینجا چی کار میکنی؟ خانم جان، شما حق نداری از هر کسی هر گلی را قبول بکنی. داد نزن، اینجا یه مکان عمومیه. داد بزنم، بره که رگ غیرتم قبول نمکنه. چطور رگ غیرتت قبول میکنه که اموال یه زن تنها رو بکشی بالا؟ اولا بی خودی حرف نزن، هنوز که بالا نکشیدم، بعدش هم هر وقت لازم باشه میکشم. اگه تونستی این کارو بکن، اما بی خود داری وقت تو این هتل تلف میکنی. من وکیل گرفتم. چه؟ وکیل؟ وکیل کیه؟ وکیل همون کسیه که به موقعش با تماس میگیره. گلبانو اینا مواظب باش، سرت کلا میذارن ها، بهت گفته باشم. ای راست میگی. باشه حتما، اصلا بهشون اعتماد نمیکنم. شما بفرمایید. آقا غیرتمند خسته نباشید، ولی واسادن جلوی در اتاق مسافر غریبه جرمه. یا برین تو اتاقتون یا از هتل بریم بیرون دیگه. برو بابا کشکت رو بزنم. من کشکم رو میسابم، ولی از هتل بیرونت میکنم. میگم آقای مسرور، نکنه خدای نکرده بهتون خیلی بد گذشته این شناسنامتون، دارین تشریف میبرین؟ خیالتون رسیده ها، نشونتان مازم. کلید اتاق لطفا. حالا میبینه اگر دردم در اینجا تخته کنم
هتل نیست که، کاروانسرایه. ایشون اینجا چه کار داشتن؟ هیچی بابا، اومد اتاق گرفت دو ساعت پیش، الان هم رفت، همه گلبانو خانم ردش کرد رفت. عجب شیرزنی با کرد. میگم که عمو جان، نشد با هم حرف بزنیم؟ چطور بود؟ چی؟ جالبه ها. چی جالبه؟ اصلا پذیرایی چطور؟ پذیرایی بسیار خوب بود. کیکی که گلبانو خانم پخته بود بسیار خوشمزه و شیرین بود. چای یفای همزه دستش در نکنه او بود. آجیلم که تو آورده بودی البته خورده نشد، اما گلی که من خریده بودم واقعا سلیقم خوبه تو گل خریدن. گل شما خریده بودی؟ آره دیگه. خب من که به شما گفتم گلبانو خانم خریده. ولی میخواست ویوانه بود کنی که من خریدم. اون پدر سختم خود به موقع عزلت پاش گرفت. امو جان زبل، اینا رو ول کن. حالا کلن چطور بود؟ چی؟ گلبانو خانم دیگه. آها، پاکش نبود. ظاهرن خود چیش نبود. نه سرما خورده بود، نه سر درد بود، نه دل درد بود. ظاهرن هم تب نداشت. اصلا کلن پاکش نبود. امو جان رون دنده یا؟ کدوم دنده نیکی جان؟ چرا روک و پوست کرده حرف نمیزنی؟ ای با شما نمیخوای روک و پوست کرده حرف بزنی؟ اصلا حالا اینکه اینطوره من رفتم. اه نیکی جان؟ شما که نمیگی که، میرم از ایشون بپرسم نظرش چی بود. بفرمایید. اه ماسک گذاشتین؟ آره. معلومه که به خودتون خیلی میرسی. آره هیچ که منجوری نمی کنم. از که خیارم که خرجی نداره. یکی از آشناهای ما خانومش رفت از این کرمای ضد چروک و اینا بود، از اونا خرید، کلی هم پولشو داد، ولی تا گذاشت رو صورتش پوستش آنی ریخ بیرون، اصلا نمیدونین تا یه ماه خونه بیرون نمیومد. ولی پوست خیار اگه هیچ خاصیتی نداشته باشه که داره، ضرری هم نداره. خب بله. میگم که چطور بود؟ چی؟ همه که با عموجان نشستین و خیلی عالی بود. خانم کمونی یه قولایی بهمون داد، شنیدین که؟ اونو که بله. نه عمو جان نظرش چی بود؟ هیچی، آقای گلشرم خیلی لطف کرد، واقعا خیلی سفارش کرد. نه یعنی منظورم اینه که سلیقش، با سلیقش عمو جان نه؟ آره آره خیلی زیاد. البته بهشونم گفتم آدمی که گل مریم انتخاب میکنه حتما با سلیقه است. دیگه ببخشید، دیگه ما در حد امکانات هتل دیگه پذیرایی کردیم، واقعا معذرت. نه نیکی جان خواهش میکنم، همه چیز خیلی عالی بود. کیکی هم که من پخته بودم واقعا خوشمزه بود. عمو جانت خیلی دوست داشت. شما پخته بودی؟ کجا؟ کی؟ چه جوری؟ نیکی جان مهم اینه که آدم بدون اجاق گاز فردار توی یه اتاق هتل یه همچین کیکی درست کنه. نه تعجب میکنی؟ قبول کن نیکی جان، کمتر زنی میتونه روی اجاق گاز معمولی کیک بپزه. اجاق گاز فر میخواد. تازه کیک پختن توی اجاق گاز فر دارم هنر چندانی محسوب نمیشه. مهم این کاریه که من کردم. بین خودمون باشه ها، فکر کنم عمو جان این موضوع رو درک کرد که اینقدر محسوب من شد. بله خب، با اجازتون. قربون شما. بگو نیکی خانم، بگو. چی بگم؟ یه چیزی میخوای بگی دیگه، وگرنه میرفتی تو آکواریومت با میستادی. خب دیگه حمزه اشتباه کرد، خیلی اشتباه کرد. نیکی خانم به این غلیظی که میگی یعنی خیلی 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 اشتباه کردیم دیگه. اصلا اونی که فکرشو بکنی خیلی غلیظتر اشتباه کردی. نه بابا، مگه ما به گلبانو خانم نگفتیم که کیک و با گل و عمو جان خریده؟ آره من گرفتم آره دیگه. حالا تو ذات چشم من نگاه میکنه میگه من خدای هستم. بابا اصلا این زنه به درد عمو جان نمیخوره، این خیلی حقه بازه. خیلی
قصه رو شنیدی؟ آره قصه بود زنگوله پا رو شنیدم دیگه. نه قصه من بز داره ولی زنگوله پاش نیست. این قصه بود زنگوله پای دیگه. نه بابا گوش بده. ببین یه روزی یه بدهکاری بوده، یه عالمه طلبکار داشته. از دست این طلبکارا داشته دیوانه می‌شده. یکی از طلبکارا میاد بهش میگه ببین من یه کلکی به تو یاد میدم. این کلک هم اینجوریه که هر کدوم از طلبکارای دیگه که اومدن براشون ادای بزغاله در به صدای بزغاله در به خودتو بزن به دیوانگی. خب اگه اینا چک و سفته نداشتن بابا اونا رو ول کن. بعد اینم میگه که باشه هر کدوم از طلبکارا میومدن و میرفتن این براشون صدای بزغاله در میورد. هی به همشون گفته ب ب ب ب ب همون گفت ب ب ب. آره بعد هیچی این طلبکارا رو همه رو دست به سر میکرده با این کلک، تا اینکه اون طلبکاری که بهش این کلک رو یاد داده بوده میاد پیشش میگه دیدی چه کلک خوبی یادت دادم، دیدی چه جوری این طلبکارا رو دست به سر کردی، حالا پول ما رو بده ما بریم. بعد به یارو میگه ب ب ب. مگه قصه رو بلدی؟ این واقعه نیکی خانوم. من تو الفندق شمس القمر که بودم هتل بدهی داشت میافتاد. بعد من رفتم به طلبکارا گفتم با با با، هتل رفت بالا، من شدم مدیر داخلی. مزخرفات تموم شد؟ من الان مزخرفاتم تموم شد. شما فرمایشاتتو بگو دیگه. ها؟ ما خودمون به گلبانو خانوم گفتیم بگه با با با. حالا تو ذات چشم من نگاه میکنه به منم میگه با با با. میگم به ظاهر قضاوت نکنم، من چقدر تو این هتل چیز یاد گرفتم. حمزه باید زیر پاشو خالی کنی. زیر پاشو باید خالی کنی. باید خالی کنی. نه باید پر کنی. زیر پاشو باید پر کنی. آقا گلشن اومد دیگه. سلام. چه تیپی و شال گردنی و گل. قشنگه. دست درد نکنه اما جا میخواستم بگم اصلا ما احتیاج داشتیم هر دو سه روز یه دفعه یه گلی تازه عطرش بپیچه خیلی خوب میشد اگه میذاشیم تو رسپشن. دست درد نگی جان من این گلو بری گلبانو خانم خرید. نه اما جان اکی تا حالا شما که اهل این کارا نبودی. از دیروز گل دیروز رو من خریدم. این گلو رو به حساب خودت میخوای بذاری اشکالی نداره، ولی این گلو کی خریده؟ شما. کیک همون جان کیک. کیک دیروزم کیک دیه گلبانو خانم میپزن. الان کجا هستن؟ هیچی صبح رفت خرید، بعد اومد کلید گرفت، بعدم رفت تو اتاقش، ما رو دعوت کرده بریم اتاقش چایی بخوریم. ای پس خوب شد گل خریدم. همون جان من میخوام خیلی جدی و خصوصی با شما صحبت کنم. آره باید خصوصی حرف بزنیم. آره خصوصی. تو چرا نشستی؟ خب من جز خصوصی نیستم نیکی خانم. نه خیر بوش برو بیرون. نیکی خانم شما میگه آقای گلشن نیکی خانم بعدم میاد سیر تا پیاز برام تعریف میکنید، دست دومش میکنید دیگه. بس الان دست اوله من بفهمم که خصوصیش. عمو جان من امروز از این خانم یه چیزی دیدم که فکر میکنم خیلی حق بازه و اصلا ابدا به درد شما نمیخوره. اصرار نکن ابدا. این حق بازه دیگه. این اینا گوش کن قصه میگم. خوب گوش کن مخصوصا تو نیکی. یه عروزت پرنده مرده وسط بازار افتاده بود. یه پیرمرد عارفی اومد بالا سرش یه کیش کرد، پرنده پر دارد و پرواز کرد. مردم مریده این پیرمرد شدن. یه عروز دیگه اومد کنار بازار تو انظار مردم گلاب بروتون پیشاب کرد. همه مردم ازش بریدن بیتنا شدن. یکی اومد گفت آقا چرا این کاره کردی؟ گفت عزیز من مردمی که به یه کیش مریدت میشن، به یه فیش بی‌اعتنا میشن، نه ارادتشون ارزشی داره نه بی‌اعتنایشون. حالا صبور باش عمو جان، زود قضاوت نکن. راستش من این کارا بلد نبودم. دیروزم نیکی خیلی تعریف کرد از شما، من یاد گل افتادم رفتم گل خریدم. من تعریف کردم؟ بله خیلی تعریف کردی. چه تعریفی کرد از من نیکی خانم؟ خیلی تعریف ها کرد. گفت که وقتی که شما رو میبینه آدم یادش گل میفته. عمو جان من اصلا یادم نمیاد همچین تعریفی کرده باشم. بعدم دیروز بوده امروز. من میدونم توی هتل آشپزی کردن واقعا تخلفه. امیدوارم تخلف منو ببخشید. من میدونم این کیکی که پختم اصلا هیچ شباهتی به کیک خوشمزه‌ای که دیروز شما زحمتشو کشیدین و به من کمک کردین نشده. اما من این کیکو بدون گاز فردار، بدون هیچ گونه وسیله ای، فقط با این قابلمه ساده توی هتل پختم. دست شما درد نکنه. به به.
از گلاب ممنون. خواهش میکنم. از کیکتون ممنون. خواهش میکنم. شب بخیر. شب بخیر. شبتون بخیر. خدا حافظ. بفرمایید. عمو جان شما بریم من میام. باشه عمو جان. گلبانو خانم. جونم. منو ببخش. عزیزم تو خواستی با ما بازی کنی، منم خواستم بازی کنم. البته بازی تو شیرین بود، فکر کنم آخر بازی من یه خورده تلخ شد. نه بازی شما هم شیرین. فقط من دچار سوء تفاهم شدم، معذرت میخوام. نه خواهش میکنم، فقط بازی من آخر شیرین بود، بازی تو از اول تا آخرش همه شیرین بود. شیرین ترم میشه. با اجازت. شبت بخیر. خیلی خوش اومدین. نه من خوبم. نه نه فقط این دفعه خواستیم بیاین اینو نیارین. حالا هر چی. آره حتما حتما آقا حمزه ببخشید، میدونم سنگینه. تشریف میبرین. آره دیگه بیشتر میموندین. بعد از این واسه خاطر کار زمین مجبورم بیشتر بیام. به بهانه زمین دیگه، این زمین پربرکتی ها. میگم که وای نمیسونه عمو جان بیا. نه دیگه میترسم دیر بشه. عمو جان قول دادن اگر خبر تازه‌ای شد با من تماس بگیرن. از قول من ازشون خداحافظی کن. خب بانو خانم میموندین دیگه، آخه همش گل بود و شیرینی و گلشن خوش اخلاق بود و دیگه ما کار نمیکنیم. دیگه به هر حال رفتنی باید بره. عمو جان اومد. سلام. ماشین در بس گرفتم آماده است. دستتون درد نکنه. ممنون از زحمتتون. اینم وای واقعا منو شرمنده کردین. خیلی متشکر. قابل نداره. خواهش میکنم. خیلی ممنون. این قضیه ازشون خداحافظی کنم بازی. چقدر امروز بازی شد دیگه. این نقل و شیری بازی هم میکردین یا گلشه سفید وقت میشد میرفت هم میشونم مدیر داخلی دیگه. آقا حمزه ما سن سالی ازمون گذشته، باید صبور باشیم دیگه. فرصت اشتباه کردن هم نداریم، باید صبور باشیم.